بیاید یه سفری بکنیم به قلب یکی از مهمترین و بحث برانگیزترین مفاهیمی که توی دنیای امروز باش روبرو هستیم. ناسیونالیسم. حتما این اسم به گوشتون خورده، ولی واقعا ناسیونالیسم چیه؟ چرا اینقدر توی سیاست و جامعه و حتی توی زندگی روزمره ما هم تأثیر گذاره؟ ناسیونالیسم به زبون ساده یعنی احساس تعلق شدید به یه ملت یا به کشور، اما فقط درباره عشق به وطن نیست، بلکه یه باوره که مردم کشور یا یک ملت باید خودشون برای سرنوشت خودشون تصمیم بگیرن. حالا بیاین یه مقداری عمیق‌تر بشیم و تصور کنیم که توی جامعه بزرگی از مردم هستید و همه به یک زبون مشابه حرف میزنن. یه سری رسوم مشترک پایبند دارید و یک تاریخ و گذشته مشترک هم براتون هست. این یه حس وحدتی رو ایجاد میکنه که ناسیونالیسم ازش الهام میگیره. حالا سوالی که قبل از شروع میپرسم اینه که چرا ناسیونالیسم برای مردم مهمه؟ حتما برامون توی کامنت ها بنویسید. ناسیونالیسم باعث میشه که افراد احساس بکنن که بخشی از یه چیز بزرگتری از خودشون هستن و این حس تعلق میتونه توی زمانها بحرانهایی مثل جنگ یا مشکلات اقتصادی یه قدرتی بهشون بده و اعتقادشون رو بیشتر بکنه. این حس به مردم انگیزه میده تا برای وطن خودشون فداکاری بکنن و حتی توی مواقعی که این کارم آسون نیست همیشه بتونن سعی بکنن که به بهترین نحو انجامش بدن. قبل از اینکه کاملا وارد مفهوم ناسیونالیسم بشیم و بگم که اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید و نظراتتون رو به سوالاتی که ما مطرح میکنیم بنویسید. بریم سراغ ادامه. حالا بیایید نیم نگاهی بکنیم به تاریخ ناسیونالیسم. ناسیونالیسم به شکل امروزی از قرن 18 و 19 به وجود اومد. توی اون زمان امپراتوری‌ها و حکومت‌های بزرگ مثل امپراتوری اروپایی که حاکم بودن و مردم گاهی احساس می‌کردن که صداشون یه جوری شنیده نمیشه. ناسیونالیسم در حقیقت نوعی واکنش به این احساس بود. مردم شروع کردن به باور داشتن به این موضوع که جای یک پادشاه یا امپراتور خودشون کشورشون رو باید اداره بکنن. این تغییر یه جوری تغییر خیلی بزرگی بود. انقلابایی مثل انقلابای فرانسه، آمریکا که شکل‌گیریشون از همین ناسیونالیستی اتفاق افتاد و یک سری ناسیونالیست مدرن بودن. حالا سوالی که پیش میاد اینه که ناسیونالیسم خوبه یا بده؟ یا اینکه ممکنه با خودتون بپرسید ناسیونالیسم خوبه یا بد؟ جواب بهش بستگی به زاویه دید شما داره. ناسیونالیسم میتونه مثبت باشه و وقتی که باعث اتحاد و همبستگی مردم شد میتونیم تاثیرات مثبتش رو ببینیم، مثل جنگ‌های جهانی که مردم کنار همدیگه ایستادن تا از کشور خودشون در برابر خطر مقابله بکنن، یا انقلاباتی که در طول تاریخ اتفاق افتاد و مردم وحدت خودشون جلوش رو گرفتن یا اینکه به بهترین نحو ممکنه انجامش دادن. اما ناسیونالیسم جنبه‌های منفی هم داره. چه زمانی ناسیونالیسم خطرناک میشه؟ زمانی که به افراط کشیده بشه. وقتی مردم فکر میکنن که ملتشون از همه برتره و دیگر ملت‌ها باید به خاطر این موضوع کنار برن، میتونن به تعصب و حتی جنگ هم منجرش بکنن. ناسیونالیست‌های افراطی یکی از عوامل کلیدی پشت پرده جنگ‌های جهانی و برخی از بزرگترین فاجعه‌های تاریخی بودن. ناسیونالیسم امروزه هم باز به یکی از موضوعات داغ تبدیل شده و با گسترشش توی جهان برخی از افراد احساس میکنن که اون هویت ملی اونها در حال از بین رفتنه. در کشورهای مختلف ناسیونالیسم به عنوان یک واکنشی به مسائلی مثل مهاجرت، اقتصاد و حتی فرهنگ رو باعث شدش که دوباره به صحنه برگرده. شاید شما هم دیده باشید توی اون اخبار و شبکه‌های اجتماعی که چجور بحث‌های ناسیونالیستی بین مردم و سیاستمدارا جریان داره. حالا سوال اینه که نقش ما چیه؟ اینجا سوالی که هست اینه که ما به عنوان یک فرد در برابر ناسیونالیسم چه نقشی داریم؟ آیا باید اون رو قبول کنیم یا ردش کنیم؟ حقیقت اینه که ناسیونالیسم به خودی خودش نه خوبه نه بده. اینکه چطور باید باش برخورد بکنیم در اصل اهمیت داره. یا اینکه میتونیم ما به کشور خودمون عشق بورزیم و همزمان به ملت‌های دیگه هم همدلی داشته باشیم و به اونها هم احترام بذاریم. یه مثال سادهش هم ورزش و ناسیونالیسمه که با این مثال شاید راحت‌تر درکش بکنید. وقتی که تیم ملی فوتبال کشورتون بازی میکنه چه حسی دارید؟ آیا حس میکنید که باید تیمتون رو حمایت بکنید حتی اگر بهترین نباشه؟ این همون ناسیونالیسم توی زندگی روزمره است. این حس به شما کمک میکنه که به تیم و کشور خودتون افتخار کنید، اما در عین حال ممکنه که باعث بشه در برابر تیم‌های دیگه احساس منفی پیدا کنید. این تضاد ناسیونالیسم توی دنیای امروزه. حالا آینده ناسیونالیسم چیه؟ با پیشرفت تکنولوژی جهانی شدن، جهان ما هر روز کوچیک‌تر میشه. این به این معنیه که تعامل بین کشورها بیشتر و پیچیده‌تر شده. از یه طرف دیگه هم تعاملاتی میتونه ناسیونالیسم رو تقویت بکنه و باعث بشه که مردم بیشتر به هویت ملی خودشون پایبند بشن.
اما از طرف دیگه هم ناسیونالیسم یه چالشی شده برای جهان که عجیبش کرده. یه جوری در اصل ما باید یاد بگیریم که بین عشق به وطن خودمون و احترام به دیگران یک تعادلی رو برقرار بکنیم. بیاید یکم ریزتر بشیم توی مفهوم ناسیونالیسم. ناسیونالیسم یک مفهوم پیچیده و چند لایه است. برای اینکه بتونید بهتر درکش بکنید بذارید بازم من براتون مثالی بزنم. تصور بکنید که توی گذشته‌های بسیار دوری دارید زندگی میکنید. زندگی که داره به صورت قبیله انجام میشه. هر قبیله‌ای برای خودش قوانین، زبان و رسوم خاص خودشو داره و همه میدونستن که باید به قبیله‌های خودشون وفادار باشن، چون فقط از همین طریق بود که میتونستن زنده بمونن. حس تعلق به قبیله چیزی به شکل اولیه ناسیونالیسم. وقتی که به دوران مدرن میرسیم، ناسیونالیسم دیگه فقط به قبیله یا شهر محدود نمیشه. مردم شروع به شکل دادن ایده ملت ها میکنن. برای درک بهتر بیایید به دوران پس از انقلاب صنعتی نگاه بکنیم. توی این دوران کشورها به شکل مدرن‌تر و پیچیده‌تری نسبت به گذشته تشکیل میشدن. آیا تا بار فکر کردید که چجوری کشورهای امروزی با مرزها و حکومت‌های مشخص خودشون به وجود اومدن؟ اولین نقطه انقلاب فرانسه بود. نقطه عطف ناسیونالیسم یکی از بزرگترین نقاط عطفش توی تاریخ انقلاب فرانسه بود. فرانسه توی اواخر قرن 18 درگیر بحران اقتصادی و اجتماعی بزرگ بود. مردم فرانسه از فساد و ناعدالتی حکومت پادشاهی خسته شده بودند و برای تغییر وضعیتشون انقلاب کردند. انقلاب فرانسه نه تنها سیستم حکومتی کشور رو تغییر داد، بلکه ایده‌های جدیدی مثل حاکمیت مردم و حقوق بشر رو هم به دنیا معرفی کرد. آیا میدونستید که شعار مشهور آزادی، برابری، برادری از درون انقلاب فرانسه بیرون اومده؟ اما خب این انقلاب فرانسه همچنین که از اولین بارهایی بود که ناسیونالیسم به عنوان یک نیروی قدرتمندی توی سیاست جهانی ظاهر شد. مردم فرانسه برای اولین بار به خودشون به عنوان یک ملت مستقل نگاه کردند، نه فقط به عنوان یک رعایا یک پادشاه. اونا احساس می‌کردن که فرانسه به عنوان یک ملت واحد برای تعیین سرنوشت خودش باید مبارزه بکنه. حالا ناسیونالیسم توی قرن 19 یه پدیده جهانی تبدیل شده بود. کشورهای مثل آلمان و ایتالیا که اون زمان به صورت پادشاهی‌ها و ایالت‌های مختلفی تقسیم شده بودن، تحت تاثیر این ایده که مردم باید متحد بشن و یک کشور واحد تشکیل بشه شکل گرفتن. یکی از شخصیت‌های برجسته توی این زمینه اوتو فون بیسمارک توی آلمان بود. اون با استفاده از ایده‌های ناسیونالیستی تونست ایالت‌های مختلف آلمان رو متحد بکنه و یک کشور قوی و واحدی رو بسازه. بیاین یکم مکس بکنیم اینجا و یک سوال جالب دیگه هم بپرسیم ازتون. احساس شما نسبت به کشورتون چیه؟ آیا شما هم احساس می‌کنید که باید به کشورتون وفادار باشید و برای پیشرفت اون تلاش بکنید؟ این همون احساسیه که ناسیونالیسم به وجود آورد. افراد به واسطه ناسیونالیسم احساس میکنن که یک هویت مشترک دارن و باید تو حفظ اون هویت تلاش بکنن. ناسیونالیسم به دو شاخه اصلی تقسیم میشه: ناسیونالیسم فرهنگی و ناسیونالیسم سیاسی. ناسیونالیسم فرهنگی روی زبان و تاریخ و هنر و رسوم مشترک تاکید میکنه. مثلا مردم یک کشور ممکنه به دلیل داشتن یک زبان و تاریخ مشترک احساس بکنن که بخشی از یک ملیت واحد هستن. آیا میدونستید که بسیاری از جنبش‌های ناسیونالیستی توی جهان با حفظ زبان و فرهنگ ملی شروع شده؟ در مقابل ناسیونالیسم سیاسی بیشتر به روی حق حاکمیت مردم یک کشور تاکید میکنه. یعنی مردم باید خودشون برای سرنوشت کشور خودشون تصمیم بگیرن، نه اینکه تحت کنترل نیروهای خارجی یا دیکتاتورها باشن. این ناسیونالیسم اغلب در جریان انقلاب‌ها و جنگ‌های استقلال دیده میشه. حالا که از سوالات اصلی اینه که چرا ناسیونالیسم باعث جنگ‌ها و درگیری‌ها میشه؟ ناسیونالیسم زمانی که به افراط برسه میتونه خطرناک بشه. وقتی مردم فکر میکنن که ملتشون از همه برتره و باید بر ملت‌های دیگه تسلط پیدا بکنن، تعصب و دشمنی به وجود میاد. نمونه بارز این ناسیونالیسم افراطی رو میتونیم توی جنگ‌های جهانی اول و دوم ببینیم. ناسیونالیسم افراطی توی آلمان و دیگر کشورهای اروپایی یکی از عوامل اصلی وقوع این جنگ‌ها بود. حالا نقش ناسیونالیسم توی زندگی ما چیه؟ آیا ناسیونالیسم فقط یک پدیده تاریخیه یا هنوزم توی زندگی ما نقش داره؟ در بسیاری از کشورهای دنیا ناسیونالیسم همچنان به عنوان یک نیروی قوی در سیاست و جامعه حضور داره. برای مثال جنبش‌های ملی‌گرایانه که توی اروپا و آمریکا در حال ظهور هستن نشون میدن که ناسیونالیسم هنوزم تاثیرگذاره. بسیاری از مردم بریتانیا به دلیل نگرانی از دست دادن هویت ملی و افزایش نفوذ اتحادیه اروپا به خروج رأی دادن. این تصمیم نشون دهنده بازگشت به نوعی از ناسیونالیسمه.
که هویت ملی و استقلال کشورشون رو حائز اهمیت میکنه. حالا که با ناسیونالیسم آشنا شدیم، شاید بپرسید که آیا ما به عنوان یک فرد میتونیم نقشی توی شکلگیری یا تغییر ناسیونالیسم ایفا کنیم؟ پاسخ این سوال بسیار پیچیده است، اما واقعیت اینه که هر یک از ما میتونیم توی افکار و اقدامات خودمون روی مفهوم ناسیونالیسم تاثیر بذاریم. برای مثال مشارکت در فعالیت‌های اجتماعی و فرهنگی که به تقویت هویت ملی و احترام و دیگر فرهنگ‌ها رو تقویت میکنه میتونه یک گام مثبتی توی مسیر باشه. ناسیونالیسم تنها یک مفهوم سیاسی نیست، بلکه به عمق فرهنگ و هنر هم نفوذ کرده. بسیاری از آثار ادبی و هنری و سینمایی به بررسی ترویج ایده‌های ناسیونالیستی پرداختن. آیا میدونید که بسیاری از هنرمندان و نویسندگان بزرگ دنیا مثل گوته و شکسپیر توی آثاری که داشتن به احساسات ناسیونالیستی و هویت ملیشون پرداختن؟ این آثار نه تنها تقویت هویت ملیشون کمک کرد، بلکه نشون دادش که چجوری میتونه ناسیونالیسم بر فرهنگ و هنر هم تأثیر بذاره. در پایان ناسیونالیسم میتونه به عنوان یک پدیده پیچیده و چند بعدی و هم میتونه به عنوان یک نیروی متحد کننده و هم به عنوان یک عنوان تهدید کننده برای صلح و همزیستی عمل بکنه. این ماییم که انتخاب میکنیم خودمون میتونیم مسیر ناسیونالیستی رو شکل بدیم یا خیر. باید داشته باشید که هیچ چیزی ثابت نیست و تمام تحولاتی که اتفاق میفته تاثیرش بابت تک تک افرادی هستند که اون حس رو درون خودشون ایجاد میکنن. پس خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید، برامون کامنت بذارید و نظراتتون رو بنویسید و بگید که دوست دارید چه ویدیوهایی رو در آینده بسازیم. خیلی ممنون که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.